سلام دوستان عزیز، امروز میخوام آموزش این زنبور قشنگ رو براتون بذارم. برای بافت این زنبور از رنگ زرد، مشکی و سفید استفاده میکنیم. البته من میخوام این زنبور جدیدی که میخوام ببافم رو به جای مشکی میخوام از رنگ قهوه‌ای استفاده کنم. دیگه شما به سلیقه خودتون میتونید از مشکی یا قهوه‌ای استفاده کنید. من اولین کاری که کردم سر عروسک رو، سر زنبور رو بافتمش. از روش گردبافی شروع میکنیم. 6 پایه تو حلقه جادویی میزنیم، 6 تا رو افزایش میدیم. 6 بار میشه 12 پایه، بعد 1 پایه افزایش، رج بعد 2 پایه افزایش، رج بعد 3 پایه افزایش، رج بعد 4 پایه افزایش. بعد به رج 7 که رسیدیم، از رج 7 تا 12 رو ساده بافی میکنیم. بعد از اینکه ساده بافیمون تموم شد، دوباره برعکس که این افزایش رو که دادیم در این قسمت کاهش رو میدیم. 4 پایه 1 کاهش، رج بعد 3 پایه 1 کاهش، 2 پایه 1 کاهش، 1 پایه 1 کاهش. وقتی که کاهش رو دادیم، به 1 پایه کاهش رسیدیم، سر عروسک رو با الیاف پر میکنیم و در رج آخر هم 6 بار کاهش میدیم. این از سر عروسک. در این قسمت من رنگ قهوه‌ای رو وصل کردم به آخرین پایه رج قبل و اینجا میخوام همون 6 تا پایه رو ببافم. اینم آخرین و ششمین پایمون. خب حواستون باشه که این نخ زرد رو قطعش نکنیم، چون ما به این نخ احتیاج داریم در ادامه کار. نشان را میگذاریم. رج بعد با همین رنگ قهوه‌ای 6 بار افزایش داریم. رج بعد پایمون رو کامل نمی بافیم و از رنگ زرد استفاده میکنیم. رنگ زردمون هم نباید قطعش کنیم، باید داشته باشیمش. اینجا 1 پایه افزایش، 1 پایه افزایش. فقط پایه هامون پایه کوتاه دیگه نیست، اینجا از پایه متوسط باید استفاده کنیم. 1 پایه، پایه دوم افزایش با پایه متوسط. پایه هامون اینجا میرسه به 18 پایه در رج. رج بعد رو هم 1 پایه 1 افزایش رو دوباره تکرار میکنیم با همون پایه متوسط. 1 پایه،
یک افزایش. رج قبل 9 بار افزایش داشتیم با پایه متوسط و پایه هامون رسید به 27 پایه. توی این رج رنگ قهوه‌ای رو که قطعش نکرده بودیم وصل میکنیم و در ادامه در این رج بعدی 2 پایه افزایش داریم. 2 پایه تک میبافیم. یک پایم افزایش. در رج قبل 2 پایه تک بافتیم، افزایش دادیم، 9 بار تکرار کردیم و پایه هامون رسید به 36 پایه. توی این رج با همون قهوه‌ای 3 پایه افزایش میدیم، 3 پایه متوسط تک میبافیم و یه دونه افزایش میدیم. این 3 پایه تک یک افزایش رو 9 بار تکرار میکنیم و پایه هامون رو میرسونیم به 45 پایه. رج قبل 3 پایه افزایش رو دادیم و پایه هامون رو به 45 پایه رسوندیم. الان دیگه باید از رنگ زرد استفاده کنیم. 2 رج با رنگ زرد ساده بافی میکنیم. یعنی ما همین 45 پایه رو با پایه متوسط ساده بافی میکنیم. 2 رج. دو رج ساده بافیمون رو با رنگ زرد انجام دادیم 45 پایه رو. بعد میم قهوه‌ای رو وصلش میکنیم. یه رج دیگه هم با همین قهوه‌ای 45 پایه رو ساده بافی میکنیم، همون با پایه متوسط. توی رج قبل ساده بافیمون رو انجام دادیم 45 پایه با پایه متوسط. رنگ زردم قطعش کردم. توی رج آخر توی رج آخر میام چیکار میکنیم؟ پایه پیکوت میزنیم. پایه پیکوت به این شکله که یه دونه پایه میزنیم، 1 2 3 و 4 تا زنجیره. بعد میایم این زنجیره 4 تا زنجیره رو که زدیم بستش میزنیم به زنجیره اولمون. وقتی بستش زدیم توی پایه بعدی یه شلال میزنیم، پایه بعدش هم دوباره شلال میزنیم. دو تا شلال میزنیم. بعد دوباره پایه بعدی رو 1 میزنیم، پایه بعدی رو 1 2 3 4 تا پایه میزنیم، زنجیره میزنیم
و دوباره توی پایه اول یه دونه شلال میزنیم توی زنجیره اول. 2 تا پایه بعدی رو هم بست میزنیم، پایه بعدی هم بست. ما 4 تا زنجیره رو میزنیم و به زنجیره اول وصلش میکنیم و بعد یه شلال میزنیم و 2 تا شلال دیگه هم میزنیم. این رو به همین صورت ادامه میدیم تا آخر رجمون. وقتی رجمون تموم شد به این صورت پایین لباس عروسک یه حالت قشنگی پیدا میکنه. پس اینو تا آخر ببافیم لباس عروسکمون تموم میشه.